خالی میکرد آلبالا رو، میمونه خراب میشه. بیرون ها خالی میکنه. ممنون که جوری دوربینه میگه.
برم بزن اونجا. از همینجا میدم بهش. چرا؟ آقا برام بله. دوربینو میاری جلو؟ بذار من اینجا صافش کنم. وای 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 وای. ها؟ درست شد. سواش بمون بیا آفرین Git daha git. Baş götürün. Baş yürü. Namına ait iyi. Ja, toch zo. Hop su canır. Kâcı boğmağa. Yok girmiyor, bu hoş Zincire da. değil. He. Allah git daha. Götür. Gel bakayım. Uç taşla git. Başı daha. Kalmadı. چایی بیارم؟ Ya. آقا Bunları şuradan bana tamam. دستت درد آقا برام پیزا بدن اونور دیگه اونور میخوام بشینم دستت درد تو برو من میارم آره تو آب جوش بیارم شده اینا بذار روش مگزه من سیر میکنم
بریم جمع جور کن بریم. سنگین میشه اون خودش. نه سنگینه اصلا خیلی خودش سنگینه. آقا گوشی آقا هرام سیبارم به یک شده همون چیزا. اوه دمپایی رو نمیشه صدایی میده. حالا بیا زرفوزه رو بگیر. خالی میکرده آلبالا رو میمونه خراب میشه. بیرون خالی میکنه. ممنون که جوری دوربینه میگه. بذار ازت بگیرم. خب این چقدر سنگینه.